سلام خدمت همه عزیزان. ببینید، برای خیلی به این پیام میدن که پرنده های ما جوجهاش 10 روزه 15 روزه تلف میشه و خود پرنده هاشون سینه کاردی شده متاسفانه و باعث حالا ورم و مشکلات دیگه. ببینید، خیلی از این مشکلات از دونهایی هستش که شما میگیرید. حالا من امروز اومدم این ویدیو رو براتون درست کردم که نگاه کنید و این کار نهایت 10 دقیقه بیشتر زمان نمیبره. البته نیم ساعت باید بذاریم خیس بخوره که ضد عفونی بشه. دونا رو حتما بشورید، چون فوق العاده این خاکی که روی دونها هست باعث بیماری و تمام آلودگی از همین دون میاد. شما با حالا میتونید سرکه سیب یه نصف فنجون قاطی دون کنید، دون رو بذارید خیس بخوره. 2-3 مرتبه با آبکش باید صافش کنید تا تمام خاکی که این دون داره از بین بره. حالا من نتیجه رو باز براتون میذارم و اون خاکی که ته این دون میمونه رو که خودتونم ملاحظه کنید تا ایشالله که این کار رو انجام بدین پرنده هاتون دیگه بیمار نشن. فعلا من میذارم خیس بخوره تا یه 20 دقیقه. بعد از 20 دقیقه مجدد به شستشو ادامه میدم. خب همونطور که میبینید 10 دقیقه تو آب گذاشتم، خیس خورد با سرکه سیب. حالا میخوام تو 2 مرحله این دون باید آب کشی بشه. نگاه کنید رنگ آبو، کلا رنگ لجن شده این آب. تمام این آلودگی که داخل این آب پرنده ها میمونه باعث مسمومیت، باعث ورم روده و انواع و اقسام مشکلاتی که پرنده میتونه دچار شه از همین آب آلوده هستش. و نگاه کنید اصلا دیگه این آب زلالی که داخل این سطل بود اصلا انتهاش معلوم نیست. خب من حالا میخوام این آبو خالی کنم. گفتم قبلش شما هم یه ملاحظه کنید، نگاه کنید لجن از این دونا در میاد. متاسفانه خیلی ها به خاطر اینکه یه ذره تنبلیشون میاد برای شستشو این دونا باعث میشه که پرنده هاشون تلفات بده. البته اینم بگم خود منم از همین دسته بودم که یه تلفات خیلی سنگینی دادم متاسفانه و با تحقیقاتی که کردم تمام این آلودگی از این دونه ها بود. نگاه کنید اینقدر آلوده است که دیگه تو فیلم کامل مشخصه. دونا رو شما تو 2-3 مرحله باید بشورید تا این گلی که من میبینم داخل این سطل جمع شده بشه پاک بشه. خب همونطور که تو فیلم های قبلی نگاه کردین این سری اول چقدر گل داشت، اینجا رو ببینید. این سری دوم آبکشیه که تازه من ارزنا رو یه بارم زیر شیر گرفتم باز توی آب ساکن ریختم. فوق العاده این ارزنا آلوده است. حالا کتان و ارزنا من مخلوط کردم اندازه‌ای که نیاز دارم، اما حتما شستشو انجام بدین. واقعا یعنی پرنده هاتون اگر بدونید دارن چی استفاده میکنن که دیگه اصلا یک لحظه هم شما بدون آبکشی دون براشون دون تهیه نمی کنید. حالا کسایی که وقت ندارن دون رو بشورن میتونن دون آماده همین با شستشو تهیه کنن. خب رسیدیم مرحله آخر شستشومون که بعد از شستشو شما دوناتون رو کامل آبکشی کنید مجدد و بذارید داخل یک ظرف آبکش آبش بره.
بعد اگر تونستید یه سینی پهن کنید، حالا تو آفتاب اگر بذارید خب 1 ساعته خوش میشه. اگر بتونید یه پنکه جلوش روشن کنید تو منزل، اونم سریع خوش میشه. اما اینو فقط خدمتتون بگم که فوق العاده این کار ارزششو داره. سلامتی پرنده، سلامتی جوجه‌هایی که تازه به دنیا اومدن و تمام اشکالاتی که پرنده شما در طول سال از بالا آوردن، از ورم روده، تمام این بیماری‌های اینجوری و با اسپانیش همین دونای آلوده هست. خب همونطور که نگاه میکنید ببینید این دونو شستم توی مجمع سینی بزرگ. اینو پهن کنید، دونو بذارید حالا تو هوای آزاد یا اینکه تو خونه جلوی کولر، سری خوش میشه و بعدش دیگه میتونید برای پرندهتون بذارید توی یه ظرف استفاده کنید. حالا برای ما کلا الان تقریبا 30-35 دقیقه زمان برد تا این دون شستش خیس بخوره، ضد عفونی بشه با سرکه سیب، تا دیگه بعد از 1-2 ساعت هم خوش میشه و مورد استفاده میتونید قرار بذارید. خب دوستای گلم نگاه کنید، این دونو شسته شد، گذاشتم تو حالا هوای آزاد برای من خوش بشه، چون تو بالکن من پرنده چیزی نمیاد، برای همین دیگه هجوم نمیارن پرنده ها بهش. اما حالا کسایی که میدونن بذارن تو حیاتی، جایی که پرنده های دیگه سری بیان این دونه رو بخورن، چون پرنده های دیگه هم ناقل بیماری هستن، پرنده هایی که بیرون هست. برای همین بهتره که مورد استفاده فقط پرنده خودتون بخواد این دون قرار بگیره و جایی هم مطمئن خوش کنید دیگه، تا باز مجدد ناقل بیماری نشه این دون. اما خدا رو شکر ببینید این دون الان تمیز شد و راحت میشه دیگه، با خیال راحت برای پرنده‌تون استفاده کنید.